Hej och välkomna allihopa på ett annat program från vårt channel. Idag jag kommer hit och skaffa ett nytt program för er. Men vi får se vad ska jag visa dig. Bara sitta kvar och följa oss till sista av våra program. Trots att jag börjar och pratar på persiska. Tack. درودی بیکران خدمت همه شما بینندگان عزیزی که در پای این برنامه هستند و برنامه‌های ما را از کانال سریال تفریحی جهان ملاحظه می‌فرمایید. در جای خیلی زیبا و مقبول قرار دارم و یک ببینید شما بینندگان عزیز، من این تصویر را ببینید که این کشتی خیلی بزرگ و خیلی سنگین را که شما ملاحظه می‌فرمایید، این کشتی را سیستم کانال اینجا و قسم است که این را به چیز در حدود 70 80 تا 100 متر از پله های آب بالا میکنه و دوباره هم از همون پله ها دوباره اینا رو پایین میکنه و یک سیستم خیلی جالب هست. تصاویر رو شما ملاحظه میفرمایید بینندگان عزیز. من با درونم هستم، امیدوارم صدا رو بشنوید و ارتفاع ما اونقدرم زیاد، بسیار باد زیاد است بینندگان عزیز، بسیار باد زیاد است و من اینجا هستم. ارتفاع ما چیز در حدود 100 متر هست. بله بینندگان عزیز، تصاویر زیبا و بینندگان عزیز، شما اگر بله حالا میبینید که کشتی در یک قسمت قرار میگیره که راهشان بسته است و یا کانال بسیار به حد زیاد باریک میشه و این امکان رد شدنشان بسیار سخت و مشکل میباشد. البته باد اجازه نمیده که من پهپاد را بالا ببرم تا اینکه شما ببینید که بله بسیار پهپاد رفت بسیار بالا. بینندگان عزیز، این تصاویر رو شما ببینید. همین قسمتی که کشتی رسیده و اینجاست که کشتی باید بره و یک پله چیز در حدود 100 متر پایین تر و قسم این کشتی را میبره پایین که شما بعداً آن را در تصویر خواهید دید. حالا ببینید که کشتی از کجا و ببینید بینندگان عزیز که کشتی از کجا آمد پایین. حالا ببینم پشت سر ما، ببینم برای شما نشان بده. بله بینندگان عزیز، اونجا شما دروازه رو میبینید و ارتفاع این دروازه، چون ما ارتفاع ما 164 متر هست، ما از ارتفاع زمین ارتفاع داریم.
اون دروازه رو که شما میبینید آب بالا لب به اون دروازه است، چیز در حدود 70-80 متر است که از اونجا آمدن پایین و بسیار یک چیز عالی. بله بینندگان عزیز، متاسفانه باد زیاد است وگرنه که بینندگان عزیز تصاویر خیلی زیبایی را شما ملاحظه بفرمایید که کشتی را در اونجایی که استارت شده حالا قرار است که پشت سر کشتی بسته شود و کشتی از همونجا پایین میره. بینندگان عزیز بله ما یک پرواز و یک فرود سالم داشتیم بینندگان عزیز، به خاطری که این آیپد ما چندان خوب کار نمی‌کنه. You can't wait on their affirmation. You can't wait on their approval. You can't wait on their support. Sometimes you just got to run and look behind you and say, everybody who wants to run, run, but I can't stop running because you're not running with me. Listen to me, hear me. You can't stop chasing your dream just because somebody in your life won't chase it with you. You can't stop believing in yourself just because somebody in your life won't believe in you. You can't stop chasing the dream in your life